فرارم تمام. ای حکیم، من اشتباه بزرگی کردم. دستم به دامنت. چی کار کردی؟ رفتم خونه داداشم خونه نبود. پیش دختر داداشم نشستم، برق رفت و اتفاقی که نباید افتاد. ای ملعون، برو از زن داداشت عذرخواهی کن. حکیم دوباره گناه کردم. باز چی شده؟ رفتم پیش زن داداشم که عذرخواهی کنم، برق رفت و اتفاقی که نباید افتاد. خاک بر سرت، برو از داداشت عذرخواهی کن. حکیم دیگه چی شده؟ رفتم پیش داداشم ازش معذرت بخوام، یهو برق رفت و اتفاقی که نباید افتاد. اوه جانی، جون ننت از سر جا تکون نخور.